اپا جان، خدا زیبا و پرنورت بدارد، همیشه شاد و مسرورت بدارد. با این خوبی که داری در وجودت، همیشه از چشم بد دورت بدارد. امروز میلادی خجسته تان را از نام خواهر، دوست، دوگانه و نزدیکترین کس مثل فرزندی پدری دوستتون می‌دارد و احترامتون می‌کند، برایتون صدقاً و با عشق و محبت و یک جهان صمیمیت تبریک و تهنیت میگوییم. غمبرا را غمگسارم، اپاین و تکرارم جشن میلاد دارد. میدونم او میارزد به والاترین تحفه دنیا، ولی فکر کردم به جز ابراز محبت و عشق واقعی هیچ تحفه نمیتواند ارزشمندتر باشد. اپای خوبی من خیلی دوستتون میدارم. شما میارزید به والاترین از این وصفهایی که امروز اینجا ابراز شدن. دوستتون میدارم به اندازه کل دنیا. میلادتون مبارکتون باشد. اپا جان، من شکر میکنم آن خداوند را که مرا با شما آشنا و شناس کرد. سپاس به آن لحظه هایی که ما را با هم نزدیک و این گونه واقعی و صمیمی گرداند. شکر هستیتان در محیط زندگی و اویلوی خودم. شما برای من شده اید همه کس، گاه دوست، گاه رفیق، گاه خودم و گاه خود شما. اپای یک دانم، اپای خوبم، اپای خوشگپم، اپای خوش رویم، اپای ماه و اپای خوش رفتارم، اپای بهترینم و اپای به همتایم، اپای شادی و خرسندی هایم، همه خنده هایم، کل لحظه های خوبم، اپای نو تکرارم. شکر که شما رو دارم اپا جان. دوستتون میدارم خیلی زیاد. میلادتون مبارکتون باشد. ای خوبی من. اپا جان، هیچ وقت فراموش نکنید که من همیشه و در هر لحظه زندگیتون کنارتانم. انسان لحظه های خوب و خوشش را میتواند به دوست و به نزدیکان به تنهایی سپری کند، ولی لحظه های سخت و دشوارش را نه. خدا کند که هیچگاه سختی و دشواری و غم را نبینید، اما همین که دیدید بدونید که من همیشه کنارتانم. هیچگاه تنهایتون نمیگذارم. هیچگاه اجازه نمیدهم تا کسی شما را غمگین بسازد. من بهرتان سپری خوشی ها خواهم شد و شما را برای امینی این دنیا و آخرت به خدای پاک می سپارم. میلادتان مبارکتان باشد. ای اپا جان خوبی من. اپا جان، از خداوند مهربان برایتان تنی صحت، روح بالیده، خوشی های هر دو دهر، آرامش این دنیا و آخرت، خوشحالی و لبانی پر از خنده، 100 سالی پر از برکت و تمامی شادی ها را طلب و تمنا دارم. بگذار میان دوست و دشمن همیشه با سری بلند و قامت راست و لبی پر از خنده باشی. بگذار اصلا ناکامی و ناامیدی را نبینی. بگذار خوشبخت‌ترین زنی روی دنیا باشی. بگذار هر سال این سنه را با شادی
дар миёни кулли наздикон